مردی که مثل رسول الله با برنامه می آید در چند جا معرفی میکنه جانشینش. من اگر آمدم این مسجد رو خریدم و اسم مسجد گذاشتم، میگن خب سید بعد از تو چی میشه؟ خب یک نفر حتما باید بعد از من بیاد. پیغمبر روز اولی که اسلام رو آورد برای مردم معرفی کرد تو خانوادش بود. گفتن چی قراره بعد از تو بیاد؟ فرمود اولین نفری که با من بیعت بکنه اون جانشین منه. گفتن چه کسی هست؟ علی بلند شد فرمود بنشین. 3 بار این در سال اول بعثت بود. اینطور نبود که موضوع قدیر فقط در سال آخر معرفی علی بود. علی در سال اول معرفی شد. بعد از 3 بار پیغمبر فرمود تو وصی من هستی و تو خلیفه من هستی. داره از اون جلسه وقتی ابو طالب خارج شد، ابو لهب خندید گفت یعنی ای ابو طالب فرزندت شد امام تو، شد رهبر تو. دومین مورد این حدیث متفق بین همه مسلمین است. یا علی انت به منزلت هارون لموسی الا انه لا نبی بعدی. ما پیغمبر رو خاتم انبیا میدونیم، ما پیغمبر رو اشرف انبیا میدونیم، اما پیغمبر است میفرماید یا علی تو به منزله همون منزلتی که هارون داشت برای موسی همون حالت رو برای من داری. موسی چه چیزی داشت برای هارون، چه منزلتی داشت برای موسی، اون وصی موسی بود، تو هم همون حالت رو داری. و آخرین مورد و آخرین کلام من در اینجا معرفی علی است در روز عید قدیر. بعضیان میگن درسته چون ما در حدود 70 روایت صحیح حداقل داریم نسبت به قدیر بعد از حجة الوداع. اولا خود قدیر یعنی چه؟ قدیر یعنی گودال. من منتظر بودم این رو یکی معرفی کنه. قدیر یعنی یک جایی که آب جمع میشد. در اون منطقه قدیر در روز 18 ذوالحجه در منطقه جحفه، جایی که اهل عراق به طرف عراق میرفتن، اهل یمن به طرف یمن میرفتن و مسلمانان اون روز 120,000 نفر بیشتر نبودن، پیغمبر همه را جمع کرد. فرمود الست اولا بکم من انفسکم، آیا من اولویت نسبت به شما ندارم؟ همه گفتن نه، تو از همه ما بالاتری. مسئله بالاتر بود. وقتی این رو مطرح کرد نگفت من رو دوست نداری، چون بعضی ها میگن درست من کنت مولا فعلی مولا، این درست پیغمبر فرموده چون این جمله هست، اما یعنی من رو هر کس دوست داره علی رو دوست داشته باشه؟ نه، میفرماد الست اولا، آیا من اولویت ندارم نسبت به شما؟ همه گفتن بلا یا رسول الله. وقتی گفتن بلا یا رسول الله فرمود من کنت مولا فعلی مولا. پس بدانید هر کس من مولای او هستم، علی هم بعد از من مولای اوست. ممکن بود کسی بگه کدوم علی، لحاظا علی رو بلند کرد، معرفی کرد، گفت ببینید این علی چه کسیست. اون طوری که زیر بغل علی هم برای مردم معرفی شد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من واقعا از استاد خودم جناب آقای خادمی تشکر میکنم، با توضیحات بسیار ارزشمندشان مجلس را گرم فرمودند. خب در این قسمت من بدون مقدمه یک سری از دوستان تازه تشریف آوردن. من از واقعا از تمام شرکت کنندگان محترم که در این ایام کار، تفریحات و مسائل
جانبی زندگیشان را تعطیل کردند و در همچه مجلس و مجلس با شکوه با عظمت شرکت کردند. واقعا تشکر میکنم مخصوصا از برادرایی که تازه تشریف آوردن، جناب حجت الاسلام آقای نقوی، و تقاضا میکنم که تشریف برن جلو. خب در این قسمت از برنامه ما پاسخ و پرسش را مطرح میکنیم. اگر دوستان و بین خواهرها و برادرها سوالی دارند، مطلبی دارند در رابطه با فضائل علی و سایر خلفا، عرضم به حضور شما که مطرح کنند و مشخص کنند که از کی سوال می‌فرمایند. جناب آقای مرشدزاده دستش را بلند کرده که سوال رو مطرح کنه. بفرمایید آقای مرشدزاده. اگر لطف کنید بلند وایستید خیلی ممنون میشم. ایشان انگلیسی هم بلده، عربی هم بلده، اردو هم بلده، خلاصه از آقای که میتونه صحبت کنید. I have a question from you. Regarding to a sentence in Quran which says حرمت علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما أهل لغیر الله والمنخنقة والمتردیة till the end of the sentence which says اليوم أکملت لکم دینکم وأتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. The question is, this first of sentence has been before in other sentence of the Quran before. Why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Now I finished the religious for you"? Why he said that in that time? Yeah. خیلی ممنون از آقای مرشدزاده. این آخریش میگه متوجه نشدم چی گفت آخریش رو. The last part of the sentence, which was the first part of the sentence, which was saying "Quran alaykum al-Maita." I mean, in the other part of Quran, there was saying this body or this meat is haram for you. Is that right? It was stated before. Why after this began, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "I finished the religious for you." You know, because it was stated before, and he said, "I finished, or now I'm satisfied from the religious right now, today." Why did it not happen before? For those who did not hear the question, as far as I got the question, it is about two different ayat in the Quran, both of them kind of stating that now the religion has been completed. And of course, the Prophet sallallahu alaihi wasallam told what Allah gave him as revelation. It was not his choice. It was never his choice what Allah should reveal. So when Allah at the Ghadir al-Qawm reveals this ayah, in which he says, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum," till the end of the ayah, this is the choice of Allah, not the choice of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And Allah gives him this revelation, and he has to give it to people. So it was order from Allah, it was amr from Allah, and he was in no position to choose or to pick and choose in